نوشین صفاخو هستم، تصویرگر. داستان دخترکی که با اسب‌ها شروع به رویا پردازی میکنه و دنیای خودش رو میسازه. قرار بود اسب‌های دیگه محل زندگیشون، رنگ‌هاشون، رویاهاشون رو با اسب دیگه شریک بشن. کتاب هفت اسب و هفت رنگ از طرف مؤسسه پژوهشی تاریخ ادبیات کودکان به من پیشنهاد شد. از سوی دیگه این پروژه قرار بود زیر نظر سه نفر، ماری تورنکویست به عنوان مدیر هنری، محمد هادی محمدی به عنوان نویسنده و زهره قاینی به عنوان مدیر پروژه انجام بشه. ولی بعد که چندین بار متن رو با نگاه یک تصویرگر خوندم، متوجه شدم که با چالش‌های زیادی برای تصویرسازی روبرو هستم. ایده های اولیه خودم رو به صورت استوری بورد برای ماریت ارسال کردم. جوابی که ماریت از طریق ایمیل برای من فرستاده بود، یکی از بهترین راهنمایی‌ها در زمینه تصویرگری بود. هیچ پیشنهاد مستقیمی برای تغییر دادن فریم‌ها به من داده نشده بود. تمام پیشنهادات در قالب سوال مطرح شده بود و من رو وادار میکرد که بیشتر فکر کنم. از طرف دیگه مشکلی که من داشتم و فکر میکردم که نویسنده توضیحی درباره نحوه انتقال فکرها و محل زندگی و رنگها نداده، از نظر مالیت یک فرصت بزرگ بود و به نظرش این آزادی رو به من داده بود که بتونم داستان خودم رو در کنار داستان نویسنده روایت کنم. شروع به طراحی استوری بورد های جدید کردم و زیر نظر مارید، زهره و هادی استوری بورد ها رو نهایی کردیم. در این کتاب دیتیل های زیادی دیده میشه. علتش اینه که من فکر میکنم کودکان بیشتر از یک بار کتاب رو ورق میزنن و با هر بار دیدن این جزئیات ذهنشون شروع به ساختن داستان های جدیدی در کنار داستان اصلی میکنه. درباره ارتباط با نویسنده باید بگم که نوع نگاه ایشون رو به ادبیات کودکان خیلی دوست دارم. هادی در قالب داستان‌های ساده به احساسات عمیق کودکان می‌پردازه و این خیلی با ارزشه. و البته در جریان کار ما تعامل خوبی هم با هم داشتیم. جلساتی داشتیم و درباره کار صحبت می‌کردیم. تصویرسازی برای ادبیات کودکان رو دوست دارم چون به تأثیری که ادبیات و تصویر بر ذهن کودکان میگذاره اعتقاد دارم و فکر میکنم که کتاب خوب خواندن بچه‌ها باعث میشه که در آینده انسان‌های بهتر و در نتیجه دنیای بهتری داشته باشیم.